از من درباره مزایا و معایب انواع فانتزی ها پرسیده بودید. توی این ویدیو من میخوام درباره مزایا و در واقع ضررهایی که ممکنه یک فانتزی داشته باشه برای شما صحبت کنم. پس لطفاً تا آخر این ویدیو با من همراه باشید. سلام، من رضوان شکارچی هستم، روانشناس، سکس تراپیست و زوج درمانگر. به کمک ویدیوهای آموزشی که میسازم من به شما کمک میکنم که زندگی جنسی و عاطفی بهتر و لذت بخشتری رو داشته باشید. لطفاً اگر در یوتیوب من رو فالو میکنید سابسکرایب کنید و اگر در اینستاگرام هستید فالو کنید و این ویدیو رو با دوستانتون به اشتراک بذارید. خب ببینیم آیا فانتزی ها مزایا و معایبی دارند یا خیر. انواع فانتزی ها رو شما پرسیده بودید. ببینید به تعداد آدمای روی زمین ممکنه فانتزی وجود داره. من نمیتونم اول اینکه دونه به دونه فانتزی ها رو بخوام باز کنم و در مورد معایب و مزایایی که وجود داره در مورد اونها صحبت کنم. پس من میام به صورت کلی در مورد معایب و مزایایی که یک فانتزی ها میتونن داشته باشن صحبت کنم امروز. تخیلات جنسی هر زوج از محدودیت‌های اتاق خواب اونها فراتر میره و به تجربیات در واقع شهوانی و هیجان انگیز میرسه. انواع مختلف فانتزی وجود داره که میتونه بسیار رویایی و لذت بخش باشه. با این حال اگر شما و پارتنرتون، اگر شما و همسرتون در یک مورد نقطه نظر و توافق نداشته باشید، ممکنه که باعث ایجاد شکاف و در واقع اختلاف در رابطتون بشه. بنابراین با توجه به اینکه فانتزی های جنسی جذاب و ماجراجویانه میتونن باشن، باید احتیاط کرد و مراقب خطرات همراه با اون باشید. کلا روابط به یک عنصر منحصر به فرد برای ادامه دادن نیاز داره. وقتی که نوبت به لیست در واقع خواسته ها و فانتزی های جنسی میرسه، مردان و زنان ممکنه که متفاوت فکر کنن. با این حال یافتن یک زمینه مشترک و احترام گذاشتن به یکدیگر از عوامل اساسی در ایجاد فانتزی های جنسی میتونه باشه که من اینجا لیستی از مزایا و معایبی که فانتزی ها و به اجرا گذاشتن اونها میتونه داشته باشه برای شما فراهم کردن و توضیح میدم. جوانب مثبت فانتزی های جنسی: ارتباط و رابطه جنسی شما رو میتونه در واقع متنوع تر کنه، به خصوص اگر شما و پارتنرتون در راستای تحقق بخشیدن به فانتزی های جنسی خودتون در یک نقطه نظر باشید، چرا که میتونه یک رابطه کسل کننده و یک نواخت رو به یک در واقع رابطه هیجان انگیز و ماجراجویانه تبدیل کنه. نقش آفرینی، لباس های متفاوت زنانه، اسباب بازی های جنسی میتونه به رابطه جنسی شما کمک کنه. نکته دیگه این که ممکنه به شناسایی هویت خودتون کمک کنه. در واقع بودن در کنار پارتنر شما میتونه به شما در کشف خواسته ها و نیازهای جنسی که به دلیل نگرش جامعه نسبت به رابطه جنسی کاهش یافته کمک کنه. در واقع تربیت، خانواده و رفتار ما نقش بسزایی در تعیین رفتار جنسی ما داره. بنابراین فکر کردن و پذیرفتن فانتزی های جنسی شما به شما کمک میکنه تا بفهمید، متوجه بشید که دقیقاً چه چیزی رو دوست دارید و یا ترجیح میدید. نکته دیگه این که پذیرش روابط هستش. ببینید در جامعه ما، در کشور ما، در ایران، برقراری ارتباط با موضوعات مربوط به رابطه جنسی بسیار دشوار هستش. حتی اگر ما بخوایم به افراد آموزش بدیم در مورد شیوه های رابطه جنسی. بنابراین عمل کردن به تخیلات جنسی به ما این فرصت رو میده که بیشتر خودمون رو بفهمیم در مورد اینکه چه چیزهایی در رابطه جنسی هستند و ما اونها رو دوست داریم و چه چیزهایی نیستند و ما اونها رو در واقع دوست نداریم. حتی آموزش دادن اینها هم میتونه ممنوع باشه تو کشور ما. پس انجام رابطه های جنسی، انجام فانتزی های جنسی علاوه بر این به شما و پارتنرتون کمک میکنه که از امر رابطه جنسی لذت بهتری ببرید و در واقع تنوع بیشتری به رابطتون بدید.
در واقع به شما اجازه میده که از هنجارهای اجتماعی خارج بشید. حتی زمانی که شما با همسر خودتون در رخت خواب هستید، در واقع فرهنگ از ما انتظار داره که یک رفتار خاص داشته باشیم. از سوی دیگر فانتزی های جنسی همه چیز رو ممکنه که بهبود ببخشه. یعنی چی؟ یعنی شما دیگه به دنبال این که چه چیزی درست یا غلط هستش نیستید، بلکه بیشتر به این فکر میکنید که چه چیزی برای شما و پارتنرتون و شریک زندگیتون و در واقع همسر شما لذت بخشتر هستش. اگر شما و همسرتون از تخیلات جنسی خودتون لذت میبرید، چرا در مورد اون چه از نظر هنجارهای اجتماعی قابل قبول هست یا نیست و یا اشتباه یا نیست باید فکر کنید. پس انجام اونها به شما اجازه میده که از هنجارهای اجتماعی هم در واقع فراتر برید. خب معایب حالا چیا میتونه باشه؟ ببینید، گاهی اوقات تخیلات جنسی تحقیرآمیز میتونه یک معضل بزرگ باشه برای زوجین. یعنی چی؟ اکثریت فانتزی های جنسی در نتیجه تماشای پورنوگرافی به وجود میاد. مردان ممکنه که ترجیح بدن که زنان رو مطیع مطلق خودشون بدونن و همچنین آقایون باید درک کنن که پورنوگرافی واقعی نیست. افرادی که چنین در واقع افکاری دارن ممکنه که دوست دارن که در رخت خواب تحقیر بشن، ولی ممکنه که همسر اونها، پارتنر اونها و شریک جنسی اونها اون رو دوست نداشته باشه. بنابراین اینو به یاد داشته باشید که رابطه جنسی شما نیاز به احترام متقابل داره و تخیلات جنسی تحقیرآمیز ممکنه که در دراز مدت به شکست عشق بین شما منجر بشه. نکته دوم این که در انجام فانتزی های جنسی هیچ وقت به چیزی که غیر قانونی هستش متوسل نشید. این یعنی چی؟ ببینید، مثلا ممکنه که در کشور ما مخصوصا بوسیدن مثلا در آسانسور و یا جای خارج از منزل یکی از فانتزی های شماست این و این یک چیز غیر قانونی هستش. پس حتما محیط اطراف خودتون رو در نظر بگیرید. در کشور ما چنین اقداماتی تا حد زیادی نامناسب تلقی میشه و شما ممکنه که مشکلات زیادی رو براتون به همراه بیاره. حتی طبق قانون نمایش عمومی عشق در کشور ممکنه که جرم محسوب بشه. یکی از معایب دیگه اینه که ممکنه که باعث سوء تفاهم بین شما و پارتنرتون بشه. این یعنی چی؟ ببینید، شما و شریک جنسی خودتون و همسرتون باید درباره فعالیت‌های جنسی و در واقع فانتزی‌های جنسی خودتون یک نقطه نظری داشته باشید. سعی نکنید کاری رو انجام بدید که قبل از اون با پارتنر خودتون صحبت نکردید دربارش. چنین اقداماتی میتونه بسیار چالش برانگیز باشه. بنابراین باید به یک توافق حتمی برسید. به یاد داشته باشید که پارتنر شما و همسر شما نیز باید مایل باشه که یک فعالیت جنسی و یک فانتزی جنسی رو امتحان کنه. اگر این چنین نیست، اگر توافقی در این بین نیست، باید در واقع افکار خودتون رو مطرح کنید و به وضوح درباره اونها صحبت کنید و ارتباط برقرار کنید با پارتنرتون. پس انجام فانتزی های جنسی به خودی خود بد نیست اگر این موارد رو در نظر بگیرید. ممنون که با من همراه بودید. لطفاً اگر در یوتیوب من رو فالو میکنید سابسکرایب کنید و این ویدیو رو با دوستانتون به اشتراک بذارید و اگر در اینستاگرام هستید فالو کنید، سیو کنید و نظرات خودتون رو برای من بنویسید. ممنونم.